این اولین ویدیو از سری ویدیوهای آموزش موتور تریال آکادمی کوروشه و تو این ویدیو قصد داریم تا نحوه صحیح ایستادن و قرار گرفتن در بهترین حالت ممکن بر روی موتور تریال رو بهتون آموزش بدیم. لازم این نکته رو هم بهتون بگم که خیلی از موارد ذکر شده تو این ویدیو میتونه به موتور سواری اندرو و حتی موتور سواری شهری شما هم کمک کنه. پس دیدن این ویدیو رو از دست ندید. سلام، من کوروش قربانی هستم از آکادمی موتور تریال کوروش. قبل اینکه بریم سراغ ویدیو، خوشحالم میکنین اگه همین الان کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین، اون زنگوله بغلش رو هم بزنین تا از این به بعد ما هر ویدیوی جدیدی که میسازیم شما از اون مطلع بشین تا بتونین از ویدیوها و مطالب آموزشی این آکادمی استفاده کنین. ضمناً اگه این ویدیو رو هم دوست داشتین لایکش کنین و با دوستاتون به اشتراک بذارین. تو همین ابتدا باید این نکته رو یادآوری کنم که با توجه به سطح هنرآموز و امکاناتش از قبیل نوع موتور، محل تمرین و شدت تمرین میشه ساعت‌ها راجع به هر کدوم از موضوعات آموزش صحبت کرد و گاهن با عوض شدن این فاکتورها ممکنه حتی نوع انجام حرکت هم تغییر کنه. برای مثال تو آموزش‌های ابتدایی انگشت اشاره باید دائما رو ترمز جلو باشه و به اصطلاح اون رو کاور کنه، اما تو ادامه آموزش و با پیشرفت سطح هنرآموز به مرحله میرسیم که میگیم خب از اینجا به بعد دیگه نیازی به این کار نیست و هر زمانی که شما نیازی به ترمز جلو داشتین باید انگشت اشارتون روی ترمز جلو باشه. بگذریم. در اینجا ما بنای کار و مبنای آموزش رو با در نظر گرفتن سطح پایین موتور سواری هنرآموز آغاز می‌کنیم و آهسته آهسته جلو میریم. اگه شما موتور سوار مبتدی نیستین و در هر کدوم از بحث‌های آموزش تبحر دارین، میتونین همون قسمت رو نادیده بگیرین و اینو در نظر داشته باشین که خیلی از کسایی که دارن این ویدیو رو می‌بینن در سطح شما نیستن و نیاز به آموزش پایه و ابتدایی دارن و شاید این ویدیو براشون مفید باشه. گرچه من خودم اگه مبحثی رو هم بلد باشم ترجیح میدم اگه کسی آموزشی رو تهیه کرده باشه حتما اون رو ببینم که یه بار دیگه به نوع این مطالب برای خودم مرور شه تا شاید اگه نکته جدید و آموزنده‌ای توش باشه بتونم بدون استهام اضافه کنم. تو بحث نحوه ایستادن روی موتور تریال 3 قسمت وجود داره که باید نکات لازم رو در مورد اونها با توجه به شرایط سواریتون رعایت کنید تا به صحیح ترین حالت ممکن روی موتور قرار بگیرین. 1. پاها، 2. دستها و 3. حالت کلی بدن. بخش اول نحوه قرار دادن پاها روی رکاب یا اسم دیگهش جاپاییه. در مورد پاها بهترین قسمت از کف پا که باید دقیقاً بر روی جاپایی قرار بگیره این قسمت از پا هست. دلیلش هم اینه که وقتی این قسمت از پا رو روی جاپایی بذاریم کف پا میتونه به صورت آزادانه به این شکل حرکت کنه. حالا اگه این قسمت از کف پا رو بر روی رکاب نذاریم چی میشه؟ مثلا بیایم نوک پامون رو بذاریم روی رکاب یا پاشنه پامون رو بذاریم روی رکاب. به 3 دلیل نباید نوک پا یا پاشنه پا رو روی رکاب بذاریم. اول به این دلیل که اگه پاشنه پا بر روی رکاب قرار بگیره همونطور که میبینین پا آزادانه حرکت نمیکنه و فشار بر روی پا همونطور که میبینین به طور یه نواخت پخش نمیشه و چندین برابر فشار بیشتر به زانوهاتون وارد میشه که باعث آسیب دیدگی و یا خستگی میشه. دلیل بعدی اینه که اگر پای شما در جای درستی از رکاب قرار نگیره در حین برخورد به موانع و هنگامی که ضربه‌ای به موتور وارد میشه این امکان وجود داره که اگر نوک پای شما روی رکاب باشه در جایی مثل پایین پریدن از یه مانع نوک پاتون از رکاب به این شکل سر بخوره و اگه پاشنه پا روی رکاب باشه در حین ضربه ممکنه از جلوی رکاب پایین بیفته که بسیار خطرناکه. ضمن این که در بحث اشتباه قرار دادن پا روی رکاب و استفاده پاشنه پا در مواردی که ضربه سهمگینی به چرخ عقب موتورتون بخوره وقتی پاشنه بر روی رکاب باشه شما عملاً محور حرکت مچ پاتون رو از دامنه حرکاتتون در کف پاتون خارج کردید و ضربه بیشتری به شما منتقل میشه و حتی میتونه شما رو به هوا پرتاب کنه. تمامی مفاصل شبیه کمک فنر ایفای نقش میکنن به این شکلی که میبینیم که حذف هر کدوم از اونا منجر به ایجاد فشار چند برابری بر روی مفاصل دیگه میشه و این باعث میشه که نرم سوار شدن شما از بین بره و آسیب ببینید و ظاهر سواریتون هم کمی آماتورانه تر به نظر برسه.
دلیل سومم اینه که شما برای انجام خیلی از حرکات احتیاج به فشار آوردن بر روی رکاب دارین تا موتور بیشترین چسبندگی رو به همراه ثبات بیشتر به زمین ایجاد کنه و بتونین از نهایت قدرتش برای حرکت استفاده کنین و اگر جای پای شما درست نباشه این فشار حداکثری ایجاد نمیشه و نتیجه مطلوبی رو در استارت حرکاتی که به صورت انفجاری انجام میدین نمیتونین داشته باشین. با توجه به صحبتایی که کردیم نباید فراموش کنین که سایز رکابی که انتخاب میکنین هم میتونه توی سواریتون تاثیرگذار باشه، چون بر فرض مثال اگه پای شما خیلی کوچیکه نباید از رکاب پهن استفاده کنین چون پاتون نمیتونه روش راحت حرکت کنه و اگر پاتون خیلی بزرگه نباید از رکاب خیلی باریک استفاده کنین چون حداکثر نیروی لازم رو نمیتونین بر روی رکاب موتور اعمال کنین. البته این قوانین در مورد موتورهای تریال و اندرو صدق میکنه و در اغلب موارد شرکت‌های سازنده این نوع موتورسیکلت ها نورمال ترین حالت رو برای استفاده موتور سوارها بر روی موتوراشون انتخاب میکنن که سایز پای معادل 41 تا 43 هستش. نکته بعدی در مورد استقرار صحیح پاها بر روی موتور تریال اینه که احتیاجی نیست پاشنه پاتون رو در همه تایم سواری با فشار خیلی زیادی به شاسی موتور بچسبونین و از طرفی هم نباید پاشنه پا خیلی از شاسی فاصله بگیره چون کنترل موتور از دستتون خارج میشه. پا باید به این صورت که میبینین خیلی راحت روی رکاب قرار بگیره. ضمن اینکه قاعده و اصول قرار گرفتن پا بر روی رکاب به این صورت هست که پنجه ها کمی به سمت خارج از موتور قرار بگیره. در مواردی دیدم که برخی از هنرآموزان پاشنه های پاشون رو خیلی بیرون میذارن که موقع ترمزگیری پنجه پا میاد به سمت داخل که این اشتباهه. باید به این صورت باشه که نزدیک شاسی قرار بگیره پا که در حین ترمزگیری تازه به صورت یک خط مستقیم و در یک خط باشه و در حالت عادی پنجه ها کمی بازتر و به سمت بیرون باشه. دلیلش هم اینه که حرکات در موتور تریال در خیلی از موارد شبیه اسکات زدنه. اگر هنگام وزنه زدن نوک پاتون به سمت داخل باشه در طولانی مدت ممکنه که به زانوهاتون فشار نامتعارف بیاد. حالا در وزنه برداری نهایتاً در یک تمرین 3-4 تا حرکت و به تعداد 3-4 ست که هر ست 10-12 تا تکرار باشه به پاتون فشار میارین. اما حساب کنین در تریال در یک ساعت تمرین ممکنه شما چند صد بار حرکتی مانند اسکات و حالا نه به اون فشار و به اون کاملی ولی انجام بدین. پس در نظر بگیرین که پاشنه داخلتر از پنجه پا قرار بگیره و نهایتاً در هنگام ترمزگیری به حالت عادی خودش در بیاد، نه اینکه پنجه از پاشنه داخلتر باشه. در مورد بیرونتر بودن پنجه پا به نسبت پاشنه پا هم این مطلب رو حتما باید یادآوری کنم که در این مورد هم افراط نکنید. بیرون بودن پنجه پا در همین حد که پاتون کنار پدال ترمز عقب قرار بگیره کفایت میکنه و تو این آموزش قصد من از بیان این مطالب اینه که شما برای ترمز و یا عدم ترمزگیری کل پاتون رو جابجا نکنین و فقط قسمت نوک پا جابجا بشه. مطلب آخر در مورد قرار گرفتن پاها بر روی موتور تریال اینه که در هنگام سواری در سطوح صاف و یا حرکت در سراشیبی به سمت بالا نیازی به این که پای شما در حالت آماده باش روی ترمز باشه نیست و نباید پا بر روی ترمز قرار بگیره و پدال رو کاور کنه. به این دلیل که وقتی شما از سراشیبی یا مانعی به سمت بالا حرکت میکنین متناسب با اندازه اون مانع یا سراشیبی جلوی موتور هم بالا میاد و زاویه موتور تغییر میکنه و اگه پاتون روی ترمز به صورت آماده باش قرار گرفته باشه گاهن موتور به صورت ناخودآگاه ترمز عقب میگیره و مانع از این میشه که موتور حرکت کنه با تمام قدرت به راهش ادامه بده. حالا چرا میگم هنگام حرکت در سطوح به سمت بالا ممکنه اگه ترمز رو کاور کنین موتور ناخودآگاه ترمز بگیره؟ به این دلیل که در موقع حرکت در سطوح صاف و یا بیشتر از اون هنگام حرکت در مسیر به سمت بالا و یا عبور از موانع
بدن ما به طور طبیعی باید کمی به سمت جلو متمایل بشه. به همون نسبت وقتی پای شما ترمز رو کاور کرده باشه، روی کف پا و ساق پای شما تا حد امکان به هم نزدیک میشن و به اندازه این نزدیک شدن پیش میره که دیگه کف پای شما نمیتونه به ساق پاتون نزدیکتر بشه، چون بالاخره یه حد اکثری وجود داره دیگه. و از اونجا به بعد که دیگه کف پا نمیتونه به ساق پای شما نزدیکتر بشه، چون جلوی موتور به نسبت اندازه شیب یا مانع پیش روتون بازم بالاتر میاد، پس پدال ترمزم به همون اندازه بالاتر میاد و کف پای شما به صورت ناخودآگاه روی ترمز فشار میاره و موتور ترمز میشه. حالا همونطور که تو این ویدیو میبینین، زمانی که پا ترمز رو کاور نکنه، شما متناسب با شیب یا مانع روبروی خودتون هر چقدر که نیاز باشه میتونین راحت‌تر بدنتون رو متمایل به جلو کنین، بدون اینکه پاتون مزاحمتی رو برای پدال ترمز ایجاد کنه. ضمن اینکه وقتی پاتون درگیر پدال ترمز نیست، میتونین راحت‌تر روی رکاب اونو قرار بدین که این دوتا امتیاز داره. اول اینکه میتونین تعادل راحت‌تری بگیرین رو موتور، دوم اینکه میتونیم فشار بیشتری رو روی موتور در جهت ایجاد چسبندگی بهتر لاستیک روی سطح سواریتون ایجاد کنیم. در شروع آموزش گرفتن ترمز عقب در تریال بحث بسیار حساس و تا حدودی مشکله که نیاز به تمرین بیشتری داره. تو اکثر اوقات پا در کنار ترمز قرار میگیره و در صورت نیاز با یه چرخش بسیار سریع و کوچیک پاتون باید روی ترمز بیاد. در حرکت موتور در سراشیبی به سمت پایین ایرادی نداره اگه پاتون رو روی ترمز در حالت آماده باش قرار بدین، اما تو مسیرهای طولانی باعث خسته تر شدن زانوها میشه، پس بهتره در جایی که نیاز هست بیشتر ازش استفاده بشه. اما از لحاظ زاویه موتور تو سرازیری قرار گرفتن پات در حالت آماده باش یا به اصطلاح کاور کردن ترمز مشکلی از لحاظ درگیر موندن ناخودآگاه ترمز ایجاد نمیکنه. خب تو این ویدیو من تمام نکاتی که در مورد نحوه قرار گرفتن پا بر روی موتورسیکلت لازم بود که بدونین رو براتون گفتم. چون ویدیو خیلی طولانی نشه و دیدنش حوصلتون رو سر نبره، ما تصمیم گرفتیم این بخش ها رو تو ویدیوهای جدا از هم تهیه کنیم. برای همین قسمت های بعدی که میشن نحوه قرار گرفتن دست ها روی موتور و حالت کلی بدن روی موتور تریال رو هم توی ویدیوهای بعدی براتون آماده میکنیم. در آخر ممنون که به تماشای این ویدیو نشستین. اگر از دیدن این ویدیو لذت بردین فراموش نکنین که لایکش کنین و با دوستای علاقه‌مند به موتور سواریتون به اشتراک بذارین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.